های سال مجاهدین بزرگوار ما و شما به خاطر اعلای کلمت الله و به خاطر تطبیق شریعت ناب محمدی صلی الله علیه و سلم مبارزه کردیم، جان دادیم، خون دادیم تا اینکه الله متعال به برکت خون پاک او مجاهدین نظام اسلامی را بر افغانستان حاکم و بیرق سفید لا اله الا الله محمد رسول الله را در گوشه گوشه افغانستان به اهتزاز درآورد. برای بقای این نظام لازم است که مجاهدین بزرگواری که سالیان سال در سنگر بودن امروز باید در ادارات هم باشه. مثالها کوشش میکردن که پیش از این روز باید ما مجاهدین را تربیه میکردیم و شکر بعد از اینکه مسئولیت این اداره به ما سپرده شد، در روزهای اول ما در فکر بودیم که باید مجاهدین عزیز ما که در گوشه گوشه افغانستان حضور داره باید اهلیت و شایستگی این خدمت بزرگ را داشته باشند. فلذا در سال گذشته 2800 تن مجاهدین که از آن جمله فقط در هلمند 800 نفر مجاهدین ما در بخش اداره و مدیریت و حسابداری و کامپیوتر اونا را تعلیم دادیم، اگرچه به شکل حرفه‌ای، اما بازم چنانچه که شما بزرگواران میدانیم خیلی از مجاهدین است که رده علمی از اونا پایینتر از دوره خرد و دوره کلان هست و توانایی جذب شدن در ادارات را ندارند. فلذا اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی ما طرحی را ساختیم که به مدت 1.5 سال در بخش شبانه ان شاء الله کسانی که از در صنف 9 مکاتب تثبیت بشه به اونا صنف 12 میدیم و یا اگر صنف 12 فارغ باشه صنف 14 ان شاء الله میدیم و هیچ محدودیت سنی هم وجود نداره. هر مجاهد، هر برادر، هر کسی که کار میکنه میتونه در شب بیاید درس بخونه و یک از چیزهای مهم امروزی هست و شما معلوم است که در دنیای امروزی علم مدیریت اگر کسی یاد نداشته باشه در هیچ جای کامیاب نمیشه، در هیچ اداره موفق نمیشه. فلذا در مدت این 1.5 سالی که به شما بزرگوارا درس داده میشه خیلی از چیزها شما یاد میگیریم در بخش اداره، در بخش مدیریت، در بخش حسابداری، در بخش کامپیوتر، در بخش پلاندهی و گزارشگیری. خلاصه چیزایی که ضروریات یک مدیر و یک اداره هست به شما تعلیم داده میشه و ان شاء الله به خاطر از اینکه این درس ها جنبه عملی داره، اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی به شما معلوم است که دروس از او عملی هست، 60% شما عملی درس میخوانیم. فلذا وقت از اینجا فارغ میشیم مثل این است که شما 2 سال تجربه کاری در یک اداره را داریم در عین حالی که شما درس خواندیم و انشالله این باعث به این میشه که ما از نظر منابع بشری دارای تجربه کاری انشاءالله نظام ما و شما با کمبود مواجه نباشه، چنانچه که فعلا در بعض جاها هست. بعض آدمایی است که در فساد دخیل هست اما به خاطر مجبوریت، به خاطر از اینکه مجاهدین ما در بعض جای آدمای مخلص که است اداره را کنترل کردن نمیتونه، ما مجبور هستیم در بین افراد خوب و بد بعض وقتا بد را انتخاب کنیم. اما در وقتی که ان شاء الله مجاهدین یاد بگیره، آدمای مخلص یاد بگیره، این ضرورت رفع میشه. ما میتونیم در بین خوب و خوبتر اگر اراده الله متعال بود انسانهای خوبتر به کار بگماریم و فعلا در همه جا به
احتیاجی هست. اما درباره اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی، اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی یک اداره مستقلی هست در بین وزارت محترم معارف و در بین وزارت تحصیلات عالی. یک اداره نیم عالی هست که از صنف 9 الی صنف 14 شاگرد جذب میکنه، با فرق ای که درس‌هایی که در اداره تعلیمات تکنیکی و مسلکی خوانده میشه 60% از او عملی هست و 40% از او تئوری. اما هدف از این اداره چیست؟ خیلی از ما و شما اداره را نمیشناسیم. اصل هدف عمده ای اداره دو چیز هست. یکی فقر زدایی هست، برای ای که فقر ما و شما از افغانستان گم بکنیم، به ای که مردم ما بیکار نباشه، بر اونا ایجاد اشتغال و شغل بشه، اداره کوشش میکنه این زمینه را فراهم کنه. مثلا در کانال قشتپه الله متعال مسئولین ما و شما را خیر بده، در آینده به ماهرین زراعت ضرورت جدی و مبرم وجود داره. برای رفع این نیازمندی ما لیسه قشتپه را افتتاح کردیم. در خط ریل به شما معلوم است که در افغانستان در آینده نه چندان دور، حتی همین حالا نیاز به آدمای مسلکی داره. بازم ما برای ای که بتانیم این ضرورت را مرفوع بسازیم، انستیتوت ریل ایجاد کردیم و نصاب از او الحمدلله خلاص کردیم. چون وطن ما و شما در امنیت کامل به سر میبره، گردشگرهای زیادی، سیاحان زیادی به وطن ما و شما میآید، به این لحاظ ما انستیتوت هتلداری را ایجاد کردیم و این انستیتوت ان شاء الله تا 5 سال با تفاهم نامه شده 5000 شاگرد در شرکت هتل‌های دولتی جذب میکنه و در خیلی از بخشای دیگر. اما چیزی که ضرورت جدی ما و شما هست در وطن، که در نظام گذشته تصمیم بر این نبوده که اداره به شکل بالای رشد بکنه و حتی در انزوا و خفا قرار داشته. فابریک‌های صنعتی ما و شما فعلا غیر مستقل هست، یعنی فعلا هم وابسته هست یا به چین یا به پاکستان یا به ایران یا به جای دیگه، به خاطر که رشته برق پیلسی یک انجینر هم افغانستان نداره. با مدت 20 سال یک انجینر تربیه نشده در افغانستان. اما این باعث از این میشه که اگر کسی خرابکاری کنه، اگر کسی استقلال صنعتی ما و شما زیر سوال ببره، بسیار به راحتی میتونه شکننده باشه. که لله الحمد ما در بخش نصاب از او هم کار شروع کردیم و ان قریب شروع میشه و هر انجینری که در این بخش کار میکنه ماهانه $5000 فعلا معاش میگیره، حتی در بعض جاها 1 ساعت $500. و این کاری است که از افغانها گرفته شده و انجینرهای چین و پاکستان و دیگه جاها کار میشه. ان شاء الله اداره تعلیمات تکنیکی تصمیم جدی داره تا این خلل رفع کنه